درس هشتم. ز گهواره تا گور دانش بجوی. پیرمردی که سالهای عمرش به 78 رسیده بود، در بستر بیماری واپسین لحظات زندگی را می‌گذرانید. بستگانش با چشمان اشکبار نگران حال وی بودند. آنگاه که نفس او به شماره افتاد، دوستی دانشمند بر بالین وی حاضر شد و با اندوهی بسیار حال او را جویا گشت. مرد بیمار با کلماتی بریده و کوتاه از دوست دانشمند خود خواهش کرد که یکی از مسائل علمی را که زمانی با وی در میان گذاشته بود بازگوید. دانشمند گفت: ای دوست گرامی، اکنون در چنین حالت ضعف و بیماری چه جای این پرسش است؟ بیمار با ناراحتی پاسخ داد: کدام یک از این دو بهتر است؟ این مسئله را بدانم و بمیرم، یا نادانسته و جاهل درگذرم؟ مرد دانشمند مسئله را باز گفت. سپس از جای برخاست و دوست بیمار را ترک کرد. هنوز چند قدمی دور نشده بود که شیون از خانه بیمار برخاست. چون سراسیمه بازگشت، بیمار چشم از جهان فرو بسته بود. مردی که در دم مرگ نیز تشنه فراگیری و کسب دانش بود، ابو ریحان بیرونی یکی از بزرگترین ریاضیدانان و فیلسوفان ایرانی است. او از افتخارات ایران به شمار می رود. همه زندگی ابو ریحان در تألیف و تحقیق و در جستجوی دانش گذشت. تا سال 427 هجری که 65 سال از عمرش می‌گذشت، 113 جلد کتاب نوشته بود. این کتاب‌ها درباره مسائل گوناگون از قبیل ستاره شناسی، پزشکی، ریاضیات، تاریخ، جغرافیا، داروشناسی، رسوم و سنت‌های ملل مختلف و علوم دیگر است. با وجود آنکه نزدیک به 1000 سال از عصر ابو ریحان می‌گذرد، بیشتر نوشته‌ها و کتاب‌های او از جهت فکر تازه می‌نماید. به نظر می‌رسد که اندیشه و روش تحقیق او در مسائل علمی به اندیشه و روش دانشمندان امروز بیشتر نزدیک بوده تا به روش و فکر دانشمندان زمان خود. پیوسته به علل حوادث می‌اندیشید و به تحقیق و مطالعه و کشف چیزهای ناشناخته عشق می‌ورزید. درباره ادیان مختلف و سنت‌های ملت‌های گوناگون تحقیق می‌کرد و اطلاعاتی را که به دست می‌آورد به صورت کتاب می‌نوشت.
دشمن سرسخت جهل و دوستدار دانش و بینش بود. از این لحاظ در قرون گذشته کمتر میتوان برای او نظیری پیدا کرد.